با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان. سعید بهبهانی هستم در این روز جمعه، آخرین جمعه سال 1396 است، 16 مارچ 2018 برابر است با 25 اسفند 1396. از بده که در همین مقدمه بریم خدمت آقای فرامرز دادرس نازنین، ضمن عرض سلام، تبریک سال نو، تشکر کنیم از حضورش در طی این سال در برنامه ها و اینکه از دانش و تجربهش استفاده کردیم. آقا من به شما سال نو رو تبریک میگم، به خودت، به عزیزانت، خانواده محترم و گرانقدرت، و بسیار سپاسگزارم از همه همدلی و همراهی شما در طی سال 1396. درود به شما بهبهانی، همچنین همیهنان گرامی، شنوندگان و بینندگان. من هم این فرصت رو محترم میشمارم و سال نو رو که تا چند روز دیگه است در پیش داریم، به همه همیهنانم هم شادباش میگم، به شما، به بینندگان، و آرزوی تندرستی و روزهای خوش و خبرهای خوش میکنم برای همه همیهنان. ممنون از راستی، چه روزگار خوبی بود اون روز که شاه داشتیم، اقلا یه عید خوب داشتیم، مردم می اومدن. الان میگن وحشتناکه و بیچاره مردم در این ایام عید با این هزینه های سرسام‌آور و بیکاری ها و بیپولی ها، میگه خونه مردم میریم جرئت نمیکنیم دست به آجیل و شیرنی بزنیم، برای اینکه میدونیم با چه زحمتی، با چه قرض و قولهی فرش و قابلمه رو گرو گذاشتن تا این بساط عید رو درست بکنن، بیچاره مردم ما. اما آقای دادرس نازنین، الان قریب 3 سال هستش که در حقیقت از جنگ یمن میگذرد. یادمه که در همون ابتدای کار وقتی در مورد یمن از شما پرسیدیم، شما اشاره کردی که امکان این که عربستان بتواند در این جنگ پیروز بشد بسیار ضعیفه، به خاطر اینکه عربستان نیروی زمینی نداره، بلکه از نیروی هوایی استفاده میکنه، تازه نیروی هوایی که بند به خلبان خارجی، به پاکستانی، آمریکایی و فرانسوی، خودش حتی اون رو هم نمیتونه به اندازه کفایت نداره. و امروز اتفاق افتاده، میبینیم عربستان به سمت حوثی ها رفته، از اونا دعوت کرده که بیایم بشینیم حرف بزنیم، پول میخواییم پول بدیم، هرچی میخواییم بدیم، جنگ رو تموم کنیم. و نکته جالب دیگه این استش که شما در هفته گذشته اشاره کردی به دخالت ایران در انتخابات عراق و پیروز آقای جنرال ماتیس که رئیس پنتاگون و در حقیقت وزیر دفاع آمریکاست، در سفری که به منطقه داشت به صراحت این عبارت شما رو به کار بود. من میخوام ببینم این اطلاعات رو از کجا میاری وقتی که میگی عربستان در اونجا شکست میخوره و شکست میخوره، یا ایران در انتخابات عراق دخالت میکنه. قدری راجع به اینا برامون توضیح بدیم، ما هم شاید یاد بگیریم بدونیم چطوری میشه اینا رو پیش بینی کرد. بفرم. از بزرگ شما، البته پیش بینی یا پیشگویی که نه، پیش بینی، چون پیشگویی کار پیغمبران است و ما از این کار معاف هستیم. یعنی پیشگویی یعنی در واقع با آنالیز و بررسی اخبار و اطلاعات آدم بتونه دست پیدا کنه به مسائلی که ممکن اتفاق بیفته به احتمال زیاد. خب البته ممکنه هم مسئله از این مسئله اتفاق نیفته، چون ما الان داریم میبینیم حدود 40 سال که در همین رسانه‌های مخصوصا لس آنجلسی که مقدار حالت جوک و خنده هم شده، بسیاری پیش بینی میکنن، حتی پیشگویی میکنن اونا که این رژیم هفته دیگه میره این شکلی میره و نمیدونم کی میاد رو کار از این حرفا. و تاکنون همه اینها در طول 40 سال گذشته به نظر من هیچ کدومش هم اتفاق نیفتاده و به این دلیلم هست. اینو من خدمتتون عرض کنم، کسانی که میان برنامه اجرا میکنن و به اصطلاح تحلیل و آنالیز اطلاعات، اخبار سیاسی رو انجام میدن، اینها کسانی هستن که
خودشون رو در راستای خواسته ها و امیال عوام قرار میدن. میدونید که گاهی من 3 سال پیش وقتی خدمت رو عرض کردم با دلایل و مداری که در واقع تحلیلی بود که آقا در یمن به این دلیل اینا پیروز نخواهند شد و چقدر اعتراض کردم به شما، شما هم در طول این مدت چه اتهامات، اعتراضات، ناسزاگویی ها و غیره به من روا داشتن دیگه، گفتن. اما ببینید مشکل در اینه که در سال 57 خوب یادمه که در واقع روشن فکران ما دنبال روی عوام شدن. امروز ما در طی این سالها داریم میبینیم که مجریان، مفسرین، تحلیلگران دنبال روی خواسته ها و امیال مردم شدن، در صورتی که یک تحلیلگر بایستی بدور از جبهه بندی های سیاسی و امیال شخصی به اخبار رو بررسی کنه و الا خب اونجاست که اون کسانی که گونه دیگری بررسی میکنن روی واقعیت ها، اینها پس از مدتی از دیگران متمایز میشن. اینو شما کاملا قابل تشخیص است و شنونده یا مخاطب خودشون پیدا میکنن. در مورد یمن خب من از نظر نظامی، میدانی و با آشنایی که با افسران یمنی داشتم، با اینها حدود 1 سال با هم زندگی میکردیم و دوره میدیدیم و به قول مرا به تاریخ اینا وارد شده بودم، با اینا توی چادر شب و تو اردوگاه میخوابیدیم و من در واقع مثل مترجم و راهنما و همه کار اینا بودم، تقریبا سرپرست اینا بودم، به من این اجازه رو داده بودن که با اینا ارتباط داشته باشم، خیلی چیز از اینا آموختم. خب این با بررسی هایی که من کرده بودم و نتیجه گرفتم که این چیزی که این آقای شاهزاده ادعایی که کرده 10 روزه میتونه اونجا رو بگیره، این ادعای واهی بود و نه تنها خودش بلکه جنرال هاش یا حتی برخی قدرت های نظامی در اون ائتلاف جمع شده بودن شاید به این باور داشتن، ولی اولا اینطور نشد و امروز هم میبینید که اینها مدتی است، من خدمت رو عرض کردم چند ماه پیش که اینها ارتباطاتی رو با حوثی ها، بخشی از حوثی ها، البته اینم در نظر داشته باشید، با بخشی از حوثی ها ارتباطی گرفتن و دارن مذاکراتی انجام میدن و کار عاقلانه ای هم دارن میکنن. برای اینکه ببینید حدود 90 میلیارد دلار عربستان سعودی در این 3 سال گذشته هزینه ویرانی یمن رو کرد. این پول هنگفت داره فشار میاره به بودجه عربستان که کسر بودجه داره الان نزدیک به 2 ساله و آخرش هم دیدید که رفتن این شاهزاده ها رو گرفتن و تکوندن جیباشون رو، تکوندن که بتونن 100 میلیارد جمع کنن که بیاد این آقا بره انگلیس، تقدیم انگلیس ها بکنه برای قراردادهای و غیره. و به هر حال در صورتی که با 1/10 این پول اینا میتونستن یمن رو دوباره به همون بهشت چند صد سال پیش تبدیل کنن که میگفتن بهشت، یمن بهشت در واقع. ولی خب این مشکلات سیاسی و گاهی اینطور میخوام بگم مداخلات خارجی، توطئه‌های خارجی که در پشت پرده است و اینها کارخونه‌های بزرگ اسلحه سازی آمریکایی که یا انگلیسی هم همینطور، آلمانی هم همینطور، فرق نمی‌کنه، فرانسوی، روسی، به هر حال همه اینا فروشندن. این توطئه‌ها رو اینها دامن می‌زنن، این جنگ‌ها رو دامن می‌زنن و سودش رو در واقع شکم مردمشون رو با در واقع از سود اصلهایی که در واقع اونجا باعث جنایت و خونریزی شده، این همه زن و کودک و پیر و جوان در یمن کشته شدن، یمن تقریبا ویرانی کامل
ویران شده کاملا، قحطی اومده، هزار بیماری در اونجا هست و میتونستن خیلی راحت این کار رو با خرید یمنی ها، یعنی در واقع میگفتن زر بده مرد سپاهی را تا سر بنهد، با خرید اینها میتونستن این کار رو انجام بدن و حتی نفوذ جمهوری اسلامی رو با خرید اینها با پول قطع کنن اونجا. یه روایتی هست در خود همین شیعه، میگوین که حضرت علی روزی در چادرش نشسته بود یا تو مسجد کوفه نشسته بود، هر جایی که بود میان بهش میگن که یک شخصی شاعری شما رو حذف کرده، یعنی در شعرش ناسزا گفته، به پیامبر اسلام میگن. پیامبر اسلام هم رو میکنه به حضرت علی که دامادش بوده و به هر حال پسر عموش بوده، میگه اینو ببر زبونش رو ببر. روایت شیعه است و این میگه که میبرنش بیرون و مثل که یک کیسه سکه یا حالا زری سیم و زری کف دستش میذارن و وقتی میپرسن که از علی که چیش چرا به این پول دادی، میگه زبونش رو بریدم، یعنی در واقع برو بخرش، برو زبونش رو بخر. همون کاری که جمهوری اسلامی، من از فرصت باید استفاده میکنم بعضی مسائلی که با هم میتونه ربط داشته باشه رو بگم اینجا، همون کاری که جمهوری اسلامی در مورد بسیاری از رسانه هایی که فارسی زبان بودن در خارج، حالا چه رسانه هایی بودن که مربوط به کشورها بودن، چه رسانه هایی بودن که به اصطلاح مستقل بودن و فارسی زبان مال ایرانی ها بودن، اینا رو خرید. شما دیدید در لس آنجلس هستید، در امریکا هستید، این مسائل رو میبینید. این رسانه ها رو خریدن و حتی یک گفته هم از نقل است از هاشمی رفسنجانی به پسرش همین آقا مهدی گردن کلوف که گفته بود که برو این رسانه ها رو بخر، این سایت های اینترنتی و این رسانه ها. الان هم شما میبینید که رسانه ها چه نفوذی میتونن در جوامع داشته باشن و بازی بکنن. و واقعا من یه مطلبی بخوندم چند روز پیش، خیلی جالب بود، مطلب عمیقی بود، کوتاه بود ولی خیلی عمیق بود و گویا یه کلیپی هم ساخته بودن و اون نویسنده و یا اون کسی که این کلیپ رو تهیه کرده بود مدعی بود که پس از به وجود اومدن اسرائیل در خاورمیانه، پیدایش کشور اسرائیل، هالیوود به خدمت اسرائیل در اومد، یعنی اون رو به خدمت خودشون گرفتن، بخشای مهمیش رو میدونید اونجا یهودی ها نفوذ دارن و اینقدر در فیلم ها و برنامه هاشون عرب ستیزی کردن و چنان عرب ها رو بد جلوه دادن در جهان که امروز ما شاهدش هستیم که خود ملت ایران، اون نویسنده این مطلب رو به این صورت پرورش داده بود که مردم ایران قدیم اینقدر عرب ستیز نبودن، برای اینکه خب ما میدونیم مکه میرفتن، امام کربلا میرفتن، نماز روزه شون میخوندن، هیچ کسی از عربی آر نداشت، بعدش نمیومد. اما دیدیم که مخصوصا پس از انقلاب اسلامی در ایران و این مسئله عرب ستیزی به خوبی جا افتاد و چنان ایرانی ها ضد عرب شدن که اصلا در تاریخ 1400 ساله اینقدر سابقه نداشت. آیا همه این ضدیت با عرب ها رو ما فقط میتونیم در همین مسئله انقلاب اسلامی ببینیم یا دست های پشت کار بود که الان ما اثرش رو داریم میبینیم؟ نفوذ مثلا اون اندیشه هایی که اسرائیلی ها، امریکایی ها، اصولا غربی ها مایلن در اون منطقه رواج بدن، این اختلافاتی بین این کشورها، اقوامی که در این منطقه هستن، اینقدر همه اینها نمیتونه ناشی فقط از این جمهوری آخوندی باشه، احتمالا پشت برنامه های کارهای انجام شده که به این صورت در اومده. این است که با پول میتونستن یمن رو بخرن، آباد کنن، حتی به قول معروف خیلی خودمونی بگم برده خودشون بکنن، چون سالها تعداد زیادی، صدها هزار بلکه بیشتر نزدیک میلیون یمنی میرفت در چاهای نفت عربستان کار میکرد، کارگری میکردن و یه نیروی انسانی بودن که برای کشورهای عربی در منطقه.
متاسفانه این به نظر من بیشتر توطئه‌های خارجی بود. همین توطئه امروز ما در روابط ایران و عربستان میبینیم چند ساله. میدونید این در واقع گرم و سرد شدن روابط ایران و عربستان از آغاز انقلاب تا کنون در دو سه مرحله اتفاق افتاده و در آخرین مرحله ای که مقداری اینها میونشون شکراب شده بود، همین آقای هاشمی رفسنجانی و بعدش هم این سید محمد خاتمی یه فعالیت های کردن با اعراب خیلی نزدیک شدن. امروز ما داریم میبینیم که این آقای ظریف گفته که بله اگر به عربستان حمله بشیم ما میشیم دفاع میکنیم. تازه یادش افتاده که باید با کشورهای منطقه بسازن، با همسایگانشون، با اعراب مخصوصا، چون الان مشخص شده که تمام این مسئله ایران ستیزی و این مسئله که امریکا به پشتش افتاده که خب حالا اگه فرصت شد حتما گفتگو میکنیم، اینها ناشی از تحریکات اسرائیل هست و اعراب به ویژه سعودی ها و پول سعودی هاست که اینها رو حرکت در آورده علیه ایران و الا ایران با این به قول معروف نیروی نظامی فرسوده ای که داره، با تجهیزات نظامی فرسوده ای که داره، چه خطری میتونه برای اینا داشته باشه. امروز اینها البته من بارها هم گفتم اینا پشت پرده دارن یک مذاکرات رو پیش میبرن و احتمال زیاد اینها ناچار میشن که با در منطقه با همسایگانشون بسازن. خب ما در دورانش ها از این مشکلات کمتر داشتیم، با برخی کشورهای منطقه شاه دشواری داشت ولی نه با همه، یعنی لااقل با سران منطقه، ثروتمندان منطقه که کشورهای عربی بودن، این دشواری رو اصلا نداشتیم و اینا تازه این امروز میفهمیدن. اما در مورد امیدوارم که این مسئله یمن حل بشه، چون ما شاهد جنایات زیادی هستیم که داره روزانه اونجا انجام میشه. اما در مورد دخالت ایران، من به شما عرض کردم که ایران به دلایل بسیار زیادی که همون هفته پیش و دو هفته پیش عرض کردم که تغییر موضع خواهد داد و تغییر سیاست خواهد داد در خاورمیانه و این بار سیاستاشو جمهوری اسلامی عاقلانه تر عمل خواهد کرد تا با زور و با نیروی نظامی و اینها، چون اینها بجز اینی که از نظر سیاسی ایران رو در جهان ایزوله میکنه، منزوی میکنه، هزینه داره، هزینه های بسیار کلانی داره که این هزینه ها فشار داره روی اقتصاد ایران و آورده. اونجاست که آقای گویا روحانی گفته من نمیتونم پول دو تا ارتش رو بدم، ارتش و سپاه با هم. من چند ماه پیش خدمت رو عرض کردم که به هر حال مشکلاتی که در ایران وجود داره چند نهاد هستند که جلوی پیشرفت‌ها، جلوی آسایش و جلوی در واقع بهبود وضع اقتصادی و وضع سیاسی جامعه ایران رو، وضعیت اجتماعی رو گرفتن. یکیش سپاه پاسدارانی که متاسفانه در قانون اساسی اصلا اومده، برایش وظایفی به اصطلاح پیش بینی شده. خب این سپاه یک هزینه زیادی روی کشور داره و بجز مداخلاتی که میکنه، بنابراین وجود این سپاه و برخی نهادهایی که به عنوان حافظ قانون اساسی، مجلس خبرگان، نمیدونم کسایی که فیلتر میکنن انتخابات، اینا باید برن کنار. اصولا در کشورهایی که دیکتاتوریه و یا به صورت ایدئولوژیک حکومت میکنن، همیشه نیروهای موازی وجود داره. شما اگر در کوبا رو نگاه میکردید، در اتحاد جماهیر شوروی سابق رو نگاه میکردید و برخی کشورهای دیگر، اینها همیشه به دلیل در واقع به دلیل اینکه بخوان ماندگار باشن، جلوی کودتا، جلوی براندازی، جلوی این مسائل رو بگیرن، سقوط خودشون رو بگیرن، دست به تشکیل نهادهای موازی میزنن. نهادهای موازی اولا یه سردرگمی در مدیریت کشور ایجاد میکنه. نهادهای موازی هزینه زیادی داره و این هزینه تحمیل میشه بر
بودجه کشور، خزانه کشور، در واقع اقتصاد رو از بین میبره. شما اگر نگاه بکنید به اتحاد جماهیر شوروی وقتی که در به اصطلاح جنگ ستارگان با اون هیاهویی که امریکایی‌ها راه انداختن، در واقع من هفته پیش بود به نظرم یه اشاره کوتاهی کردم به این مسئله جنگ ستارگان و این مشکلاتی که بین امریکا یعنی غرب و شوروی پیش اومد و تهدیداتی که این کشور هم دیگر میکردن، به اینجا رسیدیم که خب اینها اومدن یک عملیات نظامی و اطلاعاتی رو به خوبی در عرض چند سال پیش بردن، ولی امروز پس از گذشت نزدیک 40 سال از 1980 بودیم، امروز ما میفهمیم که اصلا اون جنگ ستارگانی که امریکایی‌ها خیلی مدعیش بودن چیزی نبود جز همین موشک‌های پدافند پاتریوت و یک مقدار استفاده از لیزر در سلاح‌های برخی سلاح‌هایی که مثل توپ‌های لیزری، تفنگ‌های لیزری و سیستم‌های نویگیشن و حرفا بود. خیلی چیز بزرگی نبود. کو اون جنگ ستارگان، اون سلاح‌هایی که مدعی بود امریکا که برای جنگ ستارگان درست کرده کجا اصلا؟ ما نمی‌بینیم همچین چیزی رو، وجود نداره. در واقع بیشترش تبلیغات بود و شوروی اون زمان به دلیل، یکی از دلایلش هم همین بود، به دلیل آماده داشتن میلیون ها سرباز، یعنی سیستم میلیتاریسمی که در شوروی وجود داشت، هزینه ها بالا بود و اینها هزینه های تحقیقات و به اصطلاح ساخت سلاح های مدرن رو نداشتن در مقابل امریکایی ها. خب از نظر تکنولوژی هم عقبتر بودن، بنابراین تسلیم شدن. این شکست اقتصادی بود در برابر امریکایی‌ها، در برابر غربی‌ها که از نظر اقتصادی خوب قوی‌تر بودن. این است که این هزینه ها کشورها رو از بین میبره. در نهایت حکومت هایی که روی این مسائل تکیه میکنن و هزینه های موازی درست میکنن، که البته خب برای لفت‌ولیس و دزدی اون کسانی است که این کار دارن انجام میدن، یک روزی اینا خودشون ناچار سرنگون میشن. حالا از نظر اقتصادی فشار بهشون میاد که امروز داره میاد، خب مسلمه که سپاه پاسدار کوتاه نمیاد، اما اینا چارهشون چیه؟ چارهشون این است که بیان هم از سپاه مقدار کم کنن، هم از نیروی ارتش کم کنن، در واقع این دوتا رو نگه دارن، اما در مجموع از تعداد نفراتش رو به اندازه مثلا یه ارتش باشه، در صورتی که اگه بخوان اینا رو بیارن ادغام بکنن، خب مثلا اینا زیادی هن. چرا؟ اینها الان در خاورمیانه سیستم، یعنی روش کارشون رو عوض خواهند کرد که من گفتم به شما این عوض میکنن، که الان وزیر دفاع امریکا علنا دیروز این حرف زده، مشخص بود. برای اینکه اطلاعات اخباری رو که بررسی میکنم، من بررسی میکنم از نظر اطلاعاتی، زیاد به مسائل سیاسیش توجهی نمیکنم یا کمتر توجه میکنم، ولی بیشتر به مسائل اطلاعاتی نظامی در رابطه با مسائل سیاسی است. اینطوری من میتونم نتیجه گیری کنم مثلا ممکنه در یا آینده نزدیک یا دور چه اتفاقاتی در منطقه مثلا بیفته، یا در مورد ایران در این مسائل. البته این است که این نحوه بررسی و تجزیه و تحلیل اطلاعات هست، اخبار در بیاد و اینجا رو میخوام خدمت رو عرض کنم که چرا این کار رو ایران ناچاره بکنه و چرا آقای روحانی امروز میاد میگه من پول دوتا ارتش ندارم بدم، دوتا حقوق ندارم بدم. برای اینی که اگر سیاست ایران اینطور باشه که دیگه نیروهای نظامیش رو جمع کنه بیاد و تنها نیروهای اطلاعاتی و سیاسیش در منطقه باشن و با نفوذ و دخالتهایی که تا کنون نفوذ انجام دادن، دیگر طبق قانون اساسی، اولا ما میدونیم که جمهوری اسلامی در اصطلاح گسترش انقلاب و شکست خورده، این یه چیزیست که خودشون دیگه الان میدونن که شکست خوردن، یعنی دیگه انقلابشون صدور انقلاب نمیتونن بکنن و از خیلی این گروه هایی را هم که به عنوان جنبش های آزادی بخش در واقع گروه هایی بود که زیر نظر اینها گروه مسلح بود در کشورهای مختلف ساختن، از نظر سیاسی الان هزینه هاش رو دارن میدن
و همین اعتراضاتی که اسرائیل داره میکنه در مورد همین مسئله، چند گروه در کنار اسرائیل هستن. اینجاست که اصولا اگر اینها جمع بشن، عقب نشینی در واقع من میگم تاکتیکی بکنن، وارد ایران برگردن به ایران، دیگه اصل وجود سپاه هیچ لزومی نداره، چون این سپاه یکی بود برای صدور انقلاب. خب وقتی دیگه قرار باشه که انقلاب صادر نشه یا شکست بخوره، خب این سپاه میشه یک ببخشید سرخط، خب این بهش درد میخوره، جز هزینه چیز دیگری نخواهد داشت. بنابراین آقای روحانی هم با این گفتهاش داره پیام به غرب میده، پیام به اسرائیل میده که آقا ما خودمون از دست این سپاه ناراضی هستیم، این سپاه حکومتیه که تفنگ داره و به هر حال از اونها به نوعی کمک میخواد این سپاه رو مهارش کنن یا ادغامش کنن در ارتش، یا به هر حال دست پاش رو قطع کنن، اختیاراتش رو قطع کنن. این مسئله است که به نظر من در آینده نزدیک ما برخوردهای داخلی در سپاه خواهیم دید، چون سپاه احساس کرد که ممکنه مورد تحریم های شدیدتری قرار بگیره از طرف امریکا، برای همین دیدیم که نزدیکی پیدا کردن با ارتش، ارتش نزدیک شدن که بتونن در مرحله اول از زیر چتر ارتش خیلی کاراشون انجام بدن. و این هم ما میدونیم که اگر این مسئله مقداری در واقع گسترش پیدا کنه در جامعه و مردم هم که مخالف هستن، ارتش به نظرم یه مقدار روحیه میگیره، چون ارتش سر جاش میمونه مگر اینا تصمیم بگیرن بگن که آقا ما خب سپاه رو اصلا میخوایم نگه داریم، ارتش رو میاریم در سپاه ادغام میکنیم و ما اصلا ارتش نداریم، ارتش ما همون جیش الاسلام است و سپاه پاسداران است. بله، نکته بسیار دقیق و مهمیه. و آیا ارتش ایران، ارتشی که البته درسته 40 سال گذشته نمیدونم، ولی بالاخره اون ارتش تو چشم مردم یه جور غرور ملیه، سپاه پاسداران نماینده خمینیه، بنابراین ادغام ارتش در سپاه به نظرم امر سختیه یا نشدنی. اما اجازه بده بریم به سر دو مسئله مهم. یکی در ارتباط با همین موضوعات، این تغییرات در کابینه آقای ترامپ و این آیت الله مایک که اومده سر کار، آقای پامپئو، ایشون وقتی که در کنگره آمریکا نماینده بود معتقد بود بعد ایران رو بمباران کرد، بخش صنایع تسلیحاتی رو با خاک یکسان کرد، و آقای ترامپ معتقده که نظرش به نظر ایشون نزدیکتره و با همون شیوهی که احمدی نژاد وزیر خارجهش رو از کار برکنار کرد، اون هم در سفر آفریقا بود، این هم در سفر آفریقا بود، مجبور شد نیمه کاره رها کنه و برگرده، اونم نماینده خودش چه میدونم وزیر خارجهش رو کنار گذاشت و آقای پمپئو رو کرد وزیر خارجه، و خانم جینا اسپل را هم کردش به عنوان رئیس CIA. تو همین فاصله ماجرای لندن اتفاق میفته و این پلیسی رو که در حقیقت از بین رفته و جاسوسی که به وسیله روسا کشته شده و غرب یه پارچه ایستاده، البته منهای شخص ترامپ، ولی ایستادن که کار پوتینه، و پوتین هم امروز تمام شبکه های اجتماعی رو ردیف کرده که اینا توطئه انگلیس هاست و انگلیس ها خودشون این کار کردن برای اینکه در آستانه انتخابات میخوان در انتخابات ما اثر بذارن. میخوام نظر شما رو راجع به این دو موضوع اساسی جویا بشم، بفرمایید تا بشنم. از موضوعتون اجازه بدین همون اولی رو آغاز کنم تا به این جاسوس برسم. از بزرگ شما یعنی که تاریخ تکرار میشه، ولی بار دوم همیشه به صورت کمدی تکرار میشه، و در واقع تاریخ به نظر من در امریکا داره تکرار میشه. شما یادتون باشه، البته خب ما بچه بودیم دیگه،
یه خورده بزرگتر شدیم اینا رو در تاریخ در نشریات خوندیم. اون موقع دو برادر بودن، برادران دالس، آلن دالس و جان فوستر دالس. اینها از سال 1953 تا حدود 61، یکیشون تا 64، 1960 میلادی، یکیشون وزیر امور خارجه امریکا بود و یکیشون هم رئیس سازمان CIA بود. البته پدر اینا، این دوتا وکیل بودن، یعنی تحصیلات حقوقی داشتن. پدر اینها وکیل بود و یه بارم وزیر امور خارجه امریکا بود پیش از اینها. بنابراین یه خانواده معروفی بودن، ولی اینا خیلی تورو بودن. من وقتی که آقای پامپو و این جینا خانم رو گذاشتن رئیس سازمان CIA و اون آقا رو گذاشتن وزیر خارجه، برام تداعی شد برادران دالس. و میدونید که چند سال پیش هم یک کتابی یه شخصی به نام استفان کینزر نوشت به نام Dead Brothers، اشارش به این دو برادر بود و داستان اینا. اینا در زمان آیزنهاور بود، جنرال آیزنهاور رئیس جمهور امریکا بود. اصولا بعدها که من اومدم فرانسه برخورد کردم با، البته برخورد کردم که شخصا نه، ولی در برنامه های تلویزیونی یا مستنداتی دیدم که کسانی در دوران این دو برادر پناهنده شدن به فرانسه. خیلی جالب بود، مثلا امریکایی بیاد به فرانسه پناهنده سیاسی بشه. و در بین اینها بیشتر آرتیست های سینما بودن، خواننده بودن و هنرمند بودن. اینا خیلی جالبه، ولی که این دو برادر در واقع، یکی در وزارت خارجه، چون جان فاستر در سال 53 تا 56 در وزارت خارجه بود، اون یکی از 53 تا 61 در CIA بود. اینا با هم چند سال هم هماهنگی داشتن، کار میکردن. حالا همین آقای مایک پامپو و این خانم هم احتمالا یه چند سالی در دوران آقای ترامپ با هم کار خواهند کرد. تقریبا میشه تداعی اون حالت. اما اینها به شکار کمونیست ها پرداخته بودند و شکار ناراضیان. یعنی یه، شما فکر کنید در سال مثلا 60 سال پیش، 64 5 سال پیش، این خیلی مسئله مهمی بود که مثلا در امریکایی که خب به هر حال کشورهای ایران که نبود، که درست برابر بود با همون سالهایی که در 28 مرداد اینا، همونطور که در ایران یا برخی کشورهای خاورمیانه کمونیست بگیری و شکنجه و اعدام و تیرباران و نمیدونم تشکیلات مخفی رو از بین ببره، اینا در امریکا این کار میکردن. حالا اینا که اومده بودن، خیلی جالبه که یه فهرستی داده بودن، باز خیلی شباهت داره به دوران آقای جورج بوش و این آقای ترامپ. این در این فهرست به قول خودشون شش هیولا نوشته بودن. شش هیولا هستن که باید این هیولاها از بین برن و از کار برکنار شن، که البته برخیش رو موفق شدن انجام بدن ولی برخی هم نشد. یکی از این هیولاها به ترتیب، بذارید برای اینکه اشتباهی نکنم از روی این نوشته که دارم بخونم، یکیش دکتر محمد مصدق بود که در سال 1953 کودتای 28 مرداد بود. یکی به نام جاکوبو آرنز در گواتمالا بود. هوشیمین در ویتنام بود. سوکارنو در اندونزی بود. پاتریس لومبا در کنگو و فیدل کاسترو در کوبا. یعنی این شش هیولا رو اینا گفته بودن که باستی برگرد. امروز هم شما نگاه کنید، در دوران جورج بوش اومدن به عنوان محور شرارت نامگذاری کردن. محور شرارت شد ایران و کره شمالی و سوریه. هنوز هم همینا هستن، هیچ فرقی نکرده. این محور شرارت سر جاشه، اما هنوز سر کارن. در واقع هیچ کدوم این رژیم ها تغییر نکردن. اما ببینید، مصدق رو اینها از بین بردن. یادم نمیاد که آربنز رو در گواتمالا هیچ
آشنایی ندارم، باستی بگردم ببینم اگر دوستانم پیدا کنم خب خیلی خوبه اون چی شد. ولی ویتنام هم واقعا گربه‌سیاه های امریکایی ها بود تا زمانی که اینا در واقع موفق نشدن و امریکایی ها در سال 1972 بود که من در ارتش هم بودم، یه واحد ایرانی هم رفت بود به عنوان حافظ صلح اونجا، فرار کردن از ویتنام و ویتنام هم به هر حال یکی شد، ولی الان روابط بسیار خوبی با ویتنام دارن. موفق نشدن. سوکارنو در اندونزی کودتا شد و اونم تغییر کرد، اونم یه جنرال ارتش بود. پاتریس لومبا رو به وضع فجیع کشتن، تیکه پارش کردن، توی اسید انداختنش به وسیله بلژیکی ها. خب میدونید کونگو مستعمره بلژیک بود. ولی فیدل کاسترو رو موفق نشدند و ولی هنوز مثل یه استخونی که توی گلوی امریکایی‌ها گیر کرده این کوبا هست، هرچند که دیگه اون زمان هم به نظر من بیشتر کوبا رو به عنوان سپر اینا میدونستن برای اتحاد جماهیر شوروی، نه اینی که کوبا خطری بود واقعا برای اینا و از طریق کوبا شوروی ستیزی میکردن یا کمونیست ستیزی میکردن. همین کاری که الان دارن در مورد ایران میکنن. خیلی جالب، این شباهت هایی داره. ولی اگر به تاریخ برگردیم متوجه میشیم که برخی مسائل تکرار میشه، اما به صورت بیشتر همون کمدیش تکرار میشه و یا تراژدی گاهی بیشتر، گاهی حالت تراژدی داره. و این اگر اتفاقی در ایران میفته یا در منطقه یا به کره شمالی یا سوریه یا ایران، هم میدونید سوریه تراژدیه دیگه، کمیک نیست، کمدی نیست، یک تراژدی واقعا. 350,000 جنگ سوریه هفتمین سالش هم تموم شد، 350,000 کشته، این رقمیه که تقریبا به صورت کلی دادن، میلیون ها آواره و کشور از بین رفته. این است که به نظر من آقای ترامپ چاره‌ای هم نداشت. اولا تغییر آقای رکس تیلرسون که اخیراً هم اسناد بیرون اومده که به اشاره و یا به خواست اعراب بوده و نامی از امارات متحده دارن میبرن که از شاهزادگان و صحبتایی است که اونها خواستن. البته این الان چند ماهه که همه ما میدونیم که تیلرسون بارها در موردش صحبت شده بود که این تغییر کنه و کنار بذارنش و حتی در مورد همین آقای مایک پامپو رئیس CIA که به جانشینی بشه، حتی یک جانشین احتمالی هم و خانم نیکیلی هست که اون رو گفته میشد بارها اسمش، ولی بیشتر روی همین آقای CIA میچرخید. این آقا در واقع افسر ارتش بوده، این آقای مایک پامپو، ایشون دانشکده افسری وست پوینت رو دیده، مثل که تا درجه سروانی هم جوان بوده دیگه، احتمالاً شاید مثلا 25 سالش بوده، در ارتش خدمت کرده و پس از اون اومده بیرون و رفته درس حقوق خونده و کار آزاد میکرده، ولی در ارتباط بوده با مسائلی که به هر حال سابقه که داشته و اینها با شرکت ها و مؤسساتی که در این زمینه‌های امنیتی و غیره کار می‌کردن. ایشون یه نظامی است در واقع، فرماسیون نظامی داشته و فرانسوی، یعنی اون یک ریشه نظامیگری درش وجود داره. اگه یه موقع هم می‌بینی هارت و پورتای کرده بزنید و بمب و بگیرید و اینا، لااقل من فکر می‌کنم بمب و این چیزا رو می‌شناسه. و این آقای ترامپ هیچ چاره‌ای نداشت. اولا اینو من خدمت عرض کنم که خب در مورد اون خانومم که میدونی 30 سال سابقه اطلاعاتی داشته و چند سال پیش هم متهم شده بود که در یکی از این کشورها، حالا خاطرم نیست نامش، فراموش کردم، زندان‌های رو اداره می‌کرد، زندان تایلند، بعد زندان محرمانه رو اداره می‌کرده و متهم به شکنجه اینا است. حتی الانم گفته میشه که اگه بیاد اروپا احتمال اینه که براش حکمی صادر بشه هست، کما اینکه ما میدونیم الان چند تا از جنرال های اسرائیلی که در جریان غزه اینا متهم شده بودن که به کشتار مردم و اون خانومی که
وزیر خارجه بود یه مدتی که از عوامل موساد هم بود. این اینا در انگلیس حکم تعقیب دارن، حکم جلب دارن، به خاطر همین برخی سران اسرائیلی به انگلیس نمیرن و این احتمالش هست. حالا به هر حال بیان یا تماسی بگیرن راشو بلد. اما این به نظر من اینجوری که آقای ترامپ عنوان کرده که در واقع همه این تغییر و تحولات در CIA و وزارت خارجه فقط در مورد ایران هست، به نظر من داره دروغ میگه. این یه بازیه از نظر سیاسی، هدف ایران نیست. ایران اینقدر بزرگ و مهم و خطرناک نیست که این بیاد وزیر خارجهش رو به خاطر ایران عوض کنه یا رئیس CIA رو به خاطر ایران تغییر بده. نه، چه این چیزی نیست. بیشتر امروز که ما داریم میبینیم که حالا برمیگردیم به این مسئله جاسوس و آقای پوتین و غیره، امروز داریم میبینیم که بیشتر این هدف روسیه است و بعدش چین هست. البته ایران، سوریه و کره شمالی هم پس از این در اون محور، حالا اون آقای برادران دالس 6 هیولا داشتن، اینا فعلا 5 هیولا دارن، چین و روسیه و ایران و سوریه و کره شمالی. گفتم شباهت های پیدا میشه در این مسئله. اینجاست که بیشتر هدف اونجاست، نه ایران. ایران در اون اندازه نیست که امریکا این همه داره ناله و زاری میکنه و اخیراً هم که امروز هم خوندم که از کشورهای جهان خواسته همه بیاد در مقابل ایران صف بکشید. اینها آقا ایران شما خودتون بهتر اطلاعات دارین، خبر دارین، یه حکومتی که توی چند وقت دیگه شما مطمئن باشین همین شب عید مردم دارن تو گرفتاری اقتصادی دست پا میزنن. همین پولایی که اگر امریکا به اینها نداده بود پس از این معاملات برجام، اینا الان زمین خورده بودن و با یه تحریم های دیگر این اصلا کاری نمیتونم دارم، حقوق کارمنداشون هم نخواهم نمیتونم پرداخت کنن. این کشوری نیست که جنگ. اخیراً ولیعهد عربستان یه مصاحبه کرده بود با یکی از این کانال های امریکایی، گفت ما از هر نظر از ایران قوی تریم، هم از نظر اقتصادی پولدارتریم و هم از نظر تجهیزات نظامی. البته این راست گفته، نه اینه که بخوام بگم مثلا ایشون داره تبلیغات میکنه. این از نظر اقتصادی عراق پولدارتر، از نظر تجهیزات نظامی به مراتب این تجهیزات خیلی پیشرفته است، خیلی پیشرفته است. تجهیزات نظامی ایران 50 سال عقب از دنیای امروز. یکی از بینندگان پرسش کرده بود که، یعنی دو تا پرسش بود، یکیش اینه که آیا این جنرال های روسی که در موردشون این همه تبلیغ و اینها میشه که اینها چنانن واقعا این چنین بوده؟ مسئله در مورد همین تسلیحات نظامی روسی است. اولا خدمتشون بگم که اصولا تاکتیک هایی که ارتش شوروی و خب وارثش روسیه اجرا میکرده، لااقل در جنگ جهانی دوم و پس از اون و در برخی منازعاتی که شوروی ها شرکت داشتن یا الان روس ها در افغانستان به ویژه و در سوریه، اینها یک تاکتیک خشن مخرب دارن. اولا ما دوران جنگ های ناپلونی نیستیم که اون هوش و سیاست های جنگی و تاکتیک هایی که ژنرال های نخبه اتخاذ میکردن و دشمن رو از بین میبردن که مثال زدنیه، مثل داستان و یه مقداری مثل افسانه است. نه چنین چیزی بینی. اولا سلاح، ساختن سلاح، تحقیقات مربوط به دانشمندان، مهندسین، کارشناسان هست. البته نظامی ها هم که میخوان از این سلاح ها استفاده کنن با اینها مرتب در تماس هن، نه این که به دور باشن. هرچند در هر ارتشی آدم های مختلفی هست با به اصطلاح تحصیلات مختلف، دانشگاه، آگاهی های مختلف در زمین های مختلف. خب کسانی هم هستن که در زمین سلاح متخصصن، تخصص دارن، ولی بهره برداری، تحقیقات به ثمر رسوندن چه دانشمندانه. جنرال بودن تأثیری نداره در اینی که مثلا ممکنه مدیریت بعضی جاها رو اینها اداره کنن، در صورتی که در روسیه کنونی دو
دو تا شهر بود، یعنی در واقع به اندازه شهره که اینها اولا بیش از چند هزار کارخونه های اسلحه سازی دارن، چون اینا میدونن اسلحه میفروشن به دنیا دیگه، و پس از امریکایی ها خود روس ها هستن که اصله بیشتر اسلحه رو میفروشن. این شهرک ها که مثل شهری میمونه اونجا مشغول ساخت و ساز این چیزا هستن و تحقیقات هستن، ولی تاکتیک های روس ها خیلی روی به اصطلاح زیرکی و استفاده از تاکتیک های ظریف نظامی در موقع بیشتر تخریبیه. مثلا شما در سوریه ببینید الان در همین قوطه جنگی که الان بیش از یک ماه در قوطه در جریان هست، با تخریبه، یعنی حمله هوایی و زمینی به وسیله هواپیماهای جنگی، بمباران کردن و از زمین هم با موشک و توپانو اینها به صورت حجم آتش زیاد و سپس وارد شدن نیروهای زمینی در منطقه. این یک عمل ساده است ولی تخریبه. در واقع امروز هم شنیدم که 70% قوطه رو موفق شدن آزاد کنند، به دست خودشون بگیرن. این تخریبیه، این خیلی شاهکار نیست. هر کسی اسلحه داشته باشه، بمب داشته باشه، تخریب رو انجام بده، خب به هر حال یعنی با زور موفق میشه. روسا بیشتر سیستمشون وارث اتحاد جمهوری شوروی هستن به این ترتیبه. اما یکی دیگه از همینانی که بیننده هست گفته بود که آیا شما فکر میکنید که در برابر فشار غربی ها ایران دست از جریانات موشکش برداره؟ و دلیلم آورده و دلیلش هم درسته که ایران هیچی نداره، یعنی از نظر تسلیحات نظامی بسیار عقب افتاده است، و اگر قرار باشه که موشک هم نداشته باشه، ایران هم مثل یمن جولانگاه هواپیماهای عرب خواهد شد. درستم میگه اینو. ببینید مسئله این است که ایران بارها مدعی شده که یه جا خود اینها گفتن که 100,000 از این موشک دادن به همین شیخ حسن نصرالله و فلسطینیا. خب این رقم یه مقداری بزرگه، در موردش قبلا گفتگو کردیم. و ایران به چه دلیل مراجعه کرد در این راستا را افتاد؟ دلیلش هم این بود که تحریم هایی که پس از جنگ، یعنی در واقع پیش از جنگ، حتی جنگ عراق و ایران، این تحریم ها همه جانبه گریبان ایران رو گرفته بود، و اصولا خرید اسلحه الان هم که میدونید پس از این برجام اینا تا سال تا 5-3 سال دیگه هم هنوز مونده که اینا حق خریدن هواپیما هم ندارن، هواپیمای نظامی ندارن، یا تانک ندارن و موشک ندارن. اینها ناچار شدن که برای پدافند آسمان ایران در واقع در برابر کشور خارجی دست موشک سازی بزنن، یعنی با موشک سیستم اتحاد جماهیر شوروی، چین و اقمار بود در سالهای 50-60 و تا 70 میلادی، موشک های مخرب با قدرت بالا، با دورپرواز، با قدرت تخریبی. حالا خیلی این موشک ها خیلی هم شاید دقیق نبود، اختلافی که میزد. من یه موشک فرانسوی رو چند روز پیش بررسی میکردم که برد خیلی زیادی داشت و اینها یعنی در واقع میزان خطاش 50 سانتی متره. خب یه چیز خیلی جالبیه، 50 سانتی متر یعنی نیمه، چیزی نیست که. ولی موشکایی که هنوز ایران داره شاید گاهی بیش از 1 کیلومتر، بیش از 1000 متر اصطلاح قدرت در واقع خطای تیر داره. همیشه هم گفته شده، چند وقت پیش هم دیدم این آقای خامنه‌ای در یکی از مانورها خواست ادعا بکنه که از آخه اینا همه چی حالیشونه، یعنی به قول خودش علم لدنی داره، همه چی رو میدونن. گفته و یکی بهش گفته، البته گفته بود باید تلاش کنی خطای تیرش رو بیارید کم کنید از این حرفا. همین دیگه. حالا اگه ازش میپرسیدن که این موشک چی هست و اینا، فکر نمی‌کنم زیاد حالیش بود. به هر حال این بود که این اولا تولید موشک و موشک مخرب خیلی به مراتب ارزان‌تر از یک هواپیمای جنگنده است، و اون هواپیمای جنگنده بایستی دست کم یک یا دو خلبان با تجربه هدایت کنه، بره بمباران کنه، برگرده، که سالم برگرده
میلیون ها دلار خرج اون هواپیماست، ولی یه موشک میتونه کار همون هواپیما رو انجام بده با مراتب هزینه بسیار ارزونتر و خیلی کمتر و دیگه احتیاج به هزینه تربیت خلبان هم نداره. این مسئله مهمه. این است که خب مسلمه اگر این موشک ها از ایران بگیرن دیگه قدرت تهدیدی نداره، یعنی نمیتونه تهدید بکنه. و الان هم که یک اجماعی بین اروپا و امریکا داره شکل میگیره و شکل گرفته که ایران رو از این قدرت تهدیدی موشک که حتی ادعا میکرد ما تا اروپا رو میزنیم، ادعای بیهوده، اینو ازش بگیرن. خب مسلما دیگه این یه خطری خواهد بود که اگر روزی کشور خارجی به ایران حمله کنه اینها نتونن دفاع کنن. خب به هر حال اینا در مذاکرات از نظر منافع ملی باید این چیزها رو در نظر بگیرن. دومین کاری که جمهوری اسلامی در طول این 40 سال گذشته تا کنون انجام داده، نزدیک 40 سال گذشته، به وجود آوردن شبکه های تروریستی بوده. شبکه های تروریستی خب به صورت واضح ما میگیم تروریستی، همین به عنوان جنبش های آزادی بخش و گروه های مختلف. این شبکه ها در بسیاری از جای خاورمیانه مخصوصا و حتی در اروپا به وسیله سیستم های در واقع دیپلماتیک ایران در سفارت خونه ها و اینها از اینها استفاده شده. بخش مهمی از سفارت خونه های ایران کارمنداش، اعضاش، کنسول، دبیر، از حرف های بیشتر از عوامل اطلاعاتی سپاه پاسداران هستند. اینها این تسهیلات رو در طول این چند دهه فراهم کردند و یکی از نگرانی های امریکایی ها و غرب فعال شدن این شبکه های خفته است. اینها شبکه های هستند نظر اطلاعاتی، شبکه های خفته به حساب میان و اینها نمیدونن. و اینکه این شبکه ها بخشش رو از خود ایرانی ها تشکیل شده، شما دیدید که چند روز پیش یک ایرانی رو گرفتن که میخواسته موشک بفرسته به ایران، البته برای سود شخصی خودش بوده و 25 سال زندان براش در امریکا بریدن. خب این کسها هستن. خب به صورت دیگه هم هستن که بتونن خرابکاری بکنن. ولی یکی دیگه از مسائلی که اینا بهره بردن در راه اندازی این شبکه‌های در واقع اطلاعاتی و خفته میشه بهشون حتی تروریستی خطاب کرد، البته الان تا زمانی که عمل نکردن نه، اما میتونن در این راستا فعال بشن و کارهایی رو انجام بدن. اینها از خارجی ها استفاده کردن، بخشای از عرب هستن، عرب های ناراضی که در کشورهای مختلف که الان هم زیاد شدن پیدا میشه، بخشی از افغان ها هستن در آلمان وقتی که یه تعدادی رو گرفتن، چند تا از اینها چندی پیش که چند ماه پیش بود گرفتن، گفتن شبکه های ایران، اینا افغانی بودن، پاکستانی توشون هست. و ما میدونیم که در بین پناهنده هایی که به اروپا اومدن بسیاری از این کشورهای اسلامی هستن مثل پاکستان، افغانستان و برخی کشورهای اسلامی افریقایی هستن که میشه راحت در اینا استخدام کرد، در واقع به کار گرفت. و اینها ممکنه الان به صورت کارهای اطلاعاتی فعال باشن، ولی حتی در فرصت‌های احتمالاً به اینا دوره‌های مختلفی رو میدن، شاید هم ببرنشون ایران یا در پایگاه‌هایی که در منطقه دارن آموزش‌های عملی به اینا بدن که یه روزی فعال بشن. یکی از عمده نگرانی‌های غرب و امریکا پس از موشک‌ها اینها هستن. حتی اسرائیلی ها همینطور نگران هستن، چون احتمال بسیار زیاد اینها شناسایی خیلی خوبی انجام دادن روی مراکز اسرائیلی. خب نمونهش در آرژانتین هم بود، دیدیم در کشورهای دیگه مراکز اسرائیلی، مراکز فرهنگی، کاسبای اسرائیلی، فروشگاه ها، شرکت ها، اینا شناسایی دارن. اینا این خطر اینا احساس میکنن. اما من بیشتر گمانم بر این بود که این تغییراتی که امریکایی انجام دادن، اولا آقای ترامپ ناگزیر بود چون هیچ چاره‌ای نداره و اینکه بایستی کابینه جنگی تشکیل بده، چون تا چند وقت میخواد فقط تهدید بکنه. شما این تهدیداتی رو که در مورد کره شمالی کردن دیدی، یعنی کار به مسخره کشیده بود، میام میزنم داغون میکنم، اون میگه من میزنم اینها، حالا که عملا
اون آقای کیم جونگ ان اومد و گفتش که من حاضرم مذاکره بکنم و البته با درایت کره جنوبی و الان ژاپنی ها هم قراره که ملاقاتی داشته باشند با اینها. خب آقای ترامپ اولش گفت بله ولی بعدش مونده تو شکار بکنه. من عرض کردم هفته پیش خدمتتون که گیریم 16 تا یا 20 تا بمبی که آقای کیم جون داره این اینا رو اصلا بده به امریکا یا بگه مال شما، ولی اون در جای قرار گرفته که دو طرفش چین و روسیه هست و اونها هزاران سلاح اتمی دارن و اخیرا هم که دیدید که سخنگوی ارتش روسیه تهدید کرد که اگر امریکا، خانم نیکلی گفته بود که ما اگر سوریه چنین و چنان بشه میایم حمله میکنیم، اون گفته بود ما پاسخ میدیم. و آقای مکرون هم چند روز پیش در یک سخنرانی یه جایی برگشت گفت نه ما یک خط قرمزی داریم، ما نیرو به سوریه نمیفرستیم. البته نیرو اطلاعاتی دارن، نه که نداشته باشن، ولی نیرو نمیفرستن. امروز هم داشتن بررسی میکردن که آیا فرانسوی قادرن به تنهایی عملیات نظامی در سوریه انجام بدن. رئیس ستاد ارتش فرانسه حرفایی میزد اینا، ولی نه نمیتونن انجام بدن. من با شناختی که اینجا دارم و با شناختی که از ارتش فرانسه نقاط ضعفی که داره، تسلیحات کهنه‌ای که داره اینجا، نیروی زمینیش غیر خوب، اینا میتونن زن نیرو هوایی برن بمباران کنن در این حد آره، ولی آیا به تنهایی اصلا قادر به این کار هستن؟ آیا میتونن این مسئله رو طول بکشه ادامه بدن؟ ولی این نیست که برن چهار تا بمب بندازن و فرار کنن بیان. این مسئله هست که غرب روی مقداری درگیر کرده، به اون سادگی هم نیست. اگر قرار باشه که پوتین، آقای پوتین همینطوری در واقع یه جورای یاغیگری بکنه و سرکشی بکنه و باعث زحمت اینا شده الان، ببینید در واقع سوریه در 7 سال گذشته، مخصوصا از 2015 که الان در سپتامبر 2015 بود، الان نزدیک 2.5 سال است که روس‌ها وارد ماجرای سوریه شدن عملا با نیروی هوایی و زمینیشون، در اونجا نشون دادن که امریکایی‌ها و غرب، طرح‌های امریکا و غرب و حتی اسرائیل شکست خورد. بنابراین اینا یک کینه هم به دل گرفتن از روسیه، حالا ایران که جای خود داره، و موفق نشدن اون طرح‌های رو که حتی عربستان سعودی و امارات و اینا موفق نشدن طرح‌هاشون رو پیش ببرن. و این پیروز میدان جنگ به گفته فرمانده نیروهای امریکایی در منطقه خاورمیانه، گفته اینا هستن، این رو دربستی هم نداریم. همون فرمانده که ژنرال دریایی هم هست برگشته گفته که برجام رو باید نگه داریم، چون الان بخشی از ژنرال های امریکایی مخالف به هم زدن برجامند، یا اونها بیشتر خبر دارن که چه امکاناتی دارن و میتونن چیکار کنن، چون فقط ایران تنها نیست، همیشه ایران رو بایستی پشتش روسیه و پشت اون چین رو هم در نظر گرفت. اینها ما در شورای امنیت بارها شاهد بودیم که اینها وتو کردن و نشون میده که اینها یک جبهه رو وجود آوردن. حتی ترکیه الان گرایشی پیدا کرده خیلی بیشتر از ناتو و به امریکا به روسیه و قرار موشک های S-400 بخره، اصلا خلاف قوانین ناتو هست، اون اساسنامه ناتو هست که اینا بدن از دشمنشون موشک بخرن، و ولی دارن این کار میکنن. شکاف بین اینا افتاده، به هر حال به این سادگی نیست. ولی بیشتر به نظر من اینها، این کابینه داره خودشو یک کابینه نظامی است که در مقابل خطرات تهدیدهایی که روسیه داره عملا انجام میده و کره شمالی، حالا فعلا کره شمالی ساکت شده، قراره که بیان ماه می با هم ملاقات کنن. اما در مورد مسئله جاسوسی و این آقای اسکریپال، این کلونل سابق جی آر یو، چون میدونید اتحاد جماهیر شوروی این دو سازمان اطلاعاتی داشت، یکیش به نام کی جی بی بود که اطلاعات سیاسی بود و اطلاعات خارجی بود، و یکی دیگرش به نام GRU اطلاعات نظامی شوروی بود که این آقا هم جزء اونها بود. این اطلاعات نظامی شوروی بیشتر به موارد نظامی می پرداخت، البته
در هر سفارتخونه ما میدونستیم، حتی در زمان شاه صحبت از این بود که 98% تا 99% اعضای دیپلماتیک سفارت اینها یک ترکیبی از KGB و GRU هستند. برای نمونه یا آقای بود فکر میکنم اگه اشتباه نکنم به نام کوتسنسوف بود که سفیر شوروی بود و مقدم السفرا بود، یه نظامی بود، لباس نظامی هم بود، مثلا باربون سفارت یه سرهنگ بود، راننده این آقای سرهنگ GRU و اطلاعات نظامی، اینا همشون اطلاعاتی بودن اومده بودن در کادر دیپلماتیک. اما هنگامی که میدونید، اولا اینو به شما میگم که این اولین و آخرین نخواهد بود. در چند سال گذشته تا کنون 25 نفر از عوامل وابسته به اتحاد شوروی و یا روسیه در اروپا به قتل رسیدن. اینها برخیشون به اصطلاح تابعیت کشورهای سابق اقمار شوروی رو داشتن، مثل اوکراین، بلغارستان. یه داستان اینجا هست که به نام چتر بلغاری، چتر بلغاری داستانی داره که چند نفر از جاسوسای یا خائنین قول اونا که در همین اروپا اینا کشتن با این چتر. چتری بوده که یک محفظه درونش درست کرده بودن، یه سوزنی. این چتر در یه موزه جاسوسی در امریکاست الان. بگردید در روی اینترنت شما میتونید بزنید چتر بلغاری، چتری که برای بارون میگیرن سرشون. یک سوزنی بوده تو این دسته، چند نفر کشتن. این مثلا یه نفر نزدیک میشده پشت طرف، یه برای پشت پاش، پشت کمرش این میزده، این از این سوزن یه سم وارد بدن میشده. نمونهش یه شخصی که کشتن، 3 روز بعد وقتی خود یاران بوده معذرت بخواه میرفته و 3 روز بعد این مرده پس از اینه که میزن. اصولا این سمومی که اینها درست میکنن، اینها بیشترش گازهای اعصابه. این گازهای اعصاب فامیل ها یا واریت های مختلفی داره. گاهی اینها به حدی خطرناکه که 100 برابر مثلا مورفین قدرت داره، 100 برابر مورفین یا 40 برابر هروئین قدرت داره. از نظر اون حالتهایی که وجود میاره میگم اینا، همین گازی که اخیراً استفاده شده رو میپردازن به این، این گفته میشه 500 برابر سیانور قدرت داره. یعنی با 1 گرمش شما یه آدم 100 کیلویی رو میتونی از بین ببری، با 0.5 گرم 50 کیلویی، یعنی زن رو با 50 کیلو تخمین بزنیم، با 0.5 گرم از این گاز اعصاب که اغلب هم بیرنگ و گاهی بیبو هم هستن نوعشون فرق میکنه. این گازا اگه خاطرتون باشه 2 سال پیش بود که برادر خونده یا چی میگن برادر خانده دیگه، یعنی نیمه برادر اینجا بهش میگن تو فارسی شدن، برادر ناتنی همین کیم جون رو کشتنش با گاز VX. این گاز 5 تا 8 برابر، این گازی که اخیرا در لندن میگن استفاده شده در انگلیس، 5 تا 8 برابر اون VX قدرت به اصطلاح تخریبی داشته. این گازا حالا اون چند سال پیش بود، اون الکسان لیتونیپکو رو کشتن، البته اونو با پولونیوم 210 یعنی مواد رادیواکتیو، اون به بیماری سرطان دچار شد و در عرض تایی مرد. برخی سرطان هایی که برخی گرفتن از سران کشورها، مخصوصا چند تا از سران کشورهای امریکای جنوبی گرفتن و مردن در چند سال گذشته، این مشکوک بود. میگفتن همون زمان که اینها رو ممکن از بین برده باشن، چون اغلب کسایی که از بین رفتن مخالفین امریکا بودن. ولی در واقع این چیزی که اینها پیدا کردن در مورد این شخص، این کلونل اسکریپال
دخترش هم اومده بوده ملاقاتش و گفته میشه که یه مقدار کادو و سوغات از اونجا آورده بوده، چون فیلم میگرفتن که این روی صندلی نیمکتی نشسته در جلوی مرکز تجارتی و اون میدونید انگلیس بیش از 80% خیابوناش تمام دوربین است و دوربینای مداربسته و اینها فیلم برداری میکنن. خیلی جرم جنایتر از این را پیدا کردن. و دختره مثل که یه جعبه چیزی بود اینطوری سرش دولا میکنه و بعد یه دفعه دوتاشون از بین از حال میرن. این نویچکو بهش میگن، یعنی یه گاز جدید بود. البته این گاز رو که انگلیس ها معتقدن الان هم سرش بحث هست، این گاز بین 1970 و 80 گفته میشه که 15 سال روسا، بین 10 تا 15 سال روی این گاز که چهارمین نسل گازهایی است که گازهای اعصاب که تا جمهوری شوروی ساخته بود و بین 1970 این 15 سال یا 10 سال طول کشته این گاز رو اینا ساختن و این گاز ترکیبی از 100 نوع گازه، یعنی آزمایشاتی کردن 100 نوع گاز رو اینها مخلوط کردن، یه جمعی سیستمی در آوردن که البته در سابق قبلا بهش میگفتن کا یا کی 84 و نامش عوض شده، یعنی شده حالا نویچوک. احتمالا نوی از نو جدید میاد دیگه، از نوو نیبو اینا در جدید میاد. اما این گاز یه خاصیتی که داره اینو میشه به این خیلی جالب واقعا اینو باز نظر بگیریم وقتی میسازن این گازهای نظامیه در واقع. حالا انگلیس ها هم صحبت کردن که 55 میلیون یورو اختصاص دادن که یک مرکز تحقیقات در مورد گازهای سمی در انگلیس درست کنن، با اینکه انگلیس ها الان کم بوده بودجه نظامی دارن، بودجه نظامیشون رو کم کردن، بودجه تحقیقاتشون رو کم کردن، ولی قرار یه همچین مرکزی بسازم و این به نظر من نشوندنه هست که در آینده مبت از این اخبار اینطوری نتیجه گیریم، در آینده خطر استفاده از چنین گازهایی به جای مسائل تروریستی در اروپا دیده میشه یا در جهان. اینجاست که ما در نظر بگیریم که این ممکنه تروریست‌ها یا برخی کشورها بخوان از این گازها در از بین بردن مردم استفاده کنن یا جاهایی برخواد، یعنی خودش خیلی مهمه. این گاز در نهایت میشه به دو بخش جدا اینو تقسیم کرد که هیچ کدومش خطر نداره، ولی اگر اینا با هم مخلوط بشه اون دم آخره که این خطر مرگ رو داره، یعنی خطر اکتیف شدن رو داره. حالا گفته میشه که برای انتقال راحت و بدون خطر اینها بایستی در دو محفظه جدا باشن، هیچ کدوم خطر نداره، ولی وقتی که اینها مخلوط میشن احتمالاً اینو میتونم پیش بینی بکنم که شما نگاه کنید مثلا مثل این بطری آب اسپری هایی هست که شما میزنن، حالا عطر گاز نمیدونم خوشبو کننده است، اگر در یه چنین اسپری دو محفظه جدا مخلوط تبیه بکنن و اینها اصلا جدا باشه، در هر بخش این اون دو بخش این گاز رو بریزن و در آخر وقتی که اینو فشار میدن این از هر دو بیاد اون گاز خطرناک میشه و این ممکنه یه همچین سیستمی رو این استفاده کرد. حالا این دیگه بستگی داره که کم کم بیاد بیرون، ولی این حدسیه که مثلا من میذارم از نظر اینکه چطوری میتونه مثلا اینو فعالش بکنه، چون میتونه دو تا ظرف بریزن اینا تو حالا یه بسته کوچیکی مثل عطر مثلا، مثل دیدیم که از اینا که فشار میدن اینا اسپری حالت اسپری میشه و این گفته میشه که چون این خیلی خطرش بالا بود، گفتم که حتی جای خوندم که 5 تا 8 برابر همون وی ایکس که اون برادر ناتنی همین کیم جون رو کشتن و از سیانور بسیار قوی تره و اینها حتی اگر جان سالم هم به در برده باشن که حالا مشخص هم نیست، اینها تا آخر عمر دیگه ناقصن، یعنی شما اگر به این
معلولان یا جانبازان شیمیایی ایران نگاه بکنید که گاهی در رسانه ها در اینترنت زندگیشون نشون میدن که پس از جنگ هایی که جنگ عراق و ایران شیمیایی شدن، به اینها اصطلاح میگن شیمیایی، اینها بجز مشکلات روانی و روحی گرفتار شدن، مشکلات جسمی هم که دارن مرتب اینها با کپسول های اکسیژن و با داروهای مختلفی سر کار دارن. و من یکی از همدورای من، یکی از افسرها که در جنگ شرکت داشت، همین چند ماه پیش در ایران مرد، و همین به اصطلاح چون گفتن شهید زنده از این حرف ها، این بیچاره البته درجه امیری هم داشت و اینها، ایشون مرتب درگیر همین مسائل جنگ های شیمیایی بود که آثار و عوارضش مونده بود و دیدم ایرانی ها میدونن میشناسن. بنابراین این آقا هم اگه و دخترش هم اگه زنده بمونن تا آخر عمرشون دیگه اینا ناقصن. اما یک کلکی که روس ها امروز زدن خیلی جالبه این است که دادستان روسیه یک حکم تعقیب قضایی صادر کرده برای، به عنوان، میدونید که شکایت میشه به عنوان ایکس، معمولا در این اروپا از اونایی که به امور وکالت و حقوقی سر کار دارن میدونن، و این حالا چه کلکی است و چه راهی است، این خدمت رو عرض میکنم. چون انگلیس ها، روس ها به انگلیس پیشنهاد کردن که در تحقیقات شریک بشن و بیان با هم تحقیقات بکنن. انگلیس ها به اینها نه جواب دادن و نه اجازه دادن که در تحقیقات اینها شریک بشن. اینها از یه راه دیگه وارد شدن، از خود قوانین اروپای غربی دارن استفاده میکنن، شاکی خصوصی شدن به عنوان اون دختر این شخص که تبعه روسی است و حقشون هم هست، میگه که علی این تبعه ماست در کشوری مسموم شده و ما باز تحقیق کنیم. در چنین مواردی وکلا میدونن کسی که شاکی پرونده میشه حق دسترسی به محتویات پرونده رو از نظر حقوقی پیدا میکنه. بنابراین اینجاست که اینها به صورت حقوقی قانونی از طریق سفارت روسیه در انگلیس اقدام میکنن و میتونن دسترسی به پرونده داشته باشن و به جزئیات پرونده و به اون موادی که فرمول مواد، تمام تحقیقاتی که پلیس یا سازمان‌های امنیتی انگلیس انجام دادن، اینها میتونن به صورت قانونی دسترسی پیدا کنن. یعنی حالا مسئله مهم اینه که گفته میشه انگلیس ها، حتی روس ها هم این مسئله تو سازمان شورای امنیت گفتن که آقا چطوره که انگلیس ها فرمول اینو دارن. البته این به نظر من یه مقداری حق بازیه، این کار اینطور نیست که چرا دارن. اولا تمام سازمان های اطلاعاتی جهان هر کدوم به وسعت امکاناتشون، مخصوصا سازمان هایی مثل آمریکا یا انگلیس، بزرگن، امکانات دارن، اینها همیشه آرشیو دارن. این آرشیو ها مخصوصا با پیشرفت تکنولوژی کامپیوتری سال هاست که این آرشیو ها هم نگهداری ساده شده و هم اینه که من یه تجربه دارم در این کار، نه حالا منظور راجع به این مسائل نیست، ولی در مورد آرشیو، چون یه آرشیوی چند سال پیش، صحبت مثلا 8-10 سال پیش، قرار بود برای جایی که من کار میکنم یه آرشیو بزرگی درست کنن، چون این خیلی خیلی مسائل باید میومد اونجا نگهداری میشد. در اونجا از اون اول که داشتن میساختن، من شرکت داشتم، رفتم اونجا رو دیدم و اینها، این آرشیف ها بخش مهمیش کامپیوتریه، یعنی همش با شماره و کد و اینهاست. بعد میره توی انبار، شما اگه برید توی انبارهایی که هست، کاغذ هایی که ببینید سر در نمیارید اصلا چی هست، اگر اون کد و اون چیزا رو نداشته باشید. ولی خب خیلی هم ساده است پیدا کردن یه چیزی از آرشیو در آوردن یا نگهداری شده، هر چی که از دسترسی داشتن. این الان در سطح تمام کشورها هست. این باعث شد که تکنولوژی نوین، این آرشیف ها هر روز بیشتر کامل میشه. اینا هر جایی که مثلا
این مواد سمی، گاز، غیره رو اینها وقتی پیدا میکنن جای استفاده میشه، یک به اصطلاح رد پاش رو در یک آرشیوی که اینا تجزیه تحلیل میشه هست. امروز سیستم های تکنولوژی که در صنایع، در لابراتوارها، آزمایش ها به کار میره اینقدر پیشرفته هست که وقتی یک ماده رو بگیرن با تجزیه تحلیل خیلی تقریبا دقیق نزدیک به 100% میتونن فرمول اینو پیدا کنن و اینو نگهداری کنن و حتی بازسازی بکنن. اینم هست که اگر اتهامی روس ها میزنن که انگلیس ها اینو بازسازی کردن، این فرمول اگه کسی داشته باشه میتونه بسازه. اما یه اشاره بکنم برای که همیهنان ما متوجه بعضی مسائل بشه. دو تا چیز دیگه هم هست که معمولا توی این کار اطلاعاتی و پلیسی بررسی میشه و اینها با این پیشرفت علمی خیلی پیشرفت کردن. یکیش اثر انگشته. این اثر انگشت سابق در آرشیف های کاغذی نگهداری میشد، یعنی انگشت نگاری که میشه در چی کس نید، ولی وقتی مثلا یه انگشتی رو، اثر انگشت رو پیدا میکردن، باید میرفتن توی آرشیف ها و البته میدونید که اثر انگشت هم چند مدل هست و طبقه بندی شده است، از نظر اونایی که البته دورش رو دیده باشن میفهمن چطوری سیستم کار میکنه و به راحتی پیدا میکردن. اما مثلا برای پیدا کردن گاهی اثر انگشت ممکن بود چند روز طول بکشه، 5 روز، 6 روز، یه هفته، بستگی داشت و اگر هم شانس بردن همون روز اول پیدا کردن. ولی امروز به ثانیه نیست، به دقیقه نیست، شما بلافاصله اثر انگشت تمام اینها کامپیوتری ذخیره شده، بلافاصله میره خیلی در عرض مدتی چند ثانیه یا چند دقیقه پیدا میکنه. خب اینا به لطف این تکنولوژی هست. اما یه مسئله دیگه هم که در این چند سال گذشته خیلی پیشرفت درش انجام شده این هست که کارخونجات، کارخونه هایی رو که در سراسر جهان مواد منفجره می سازن، مواد منفجره هم خب انواع گوناگون داره، جامد هست، مایع هست، اینها ترکیب های مختلفی هست، اینها هر کدوم داره یک کد هستن، یعنی یک شماره رمزی هستن که این کارخونه وقتی میسازه نشون میده که این بلافاصله از تجزیه مواد منفجره میفهمن که این در کجا ساخته شده. مثلا در کشور X در کارخونه Y در فلان محله ساخته شده، این یه تا حد بسیار زیادی اینها مشخصه. برای همین است که گاهی وقتی که مواد منفجره جای عمل میکنه با تجزیه و تحلیل مواد منفجره میتونن پیدا کنن که این کجا اصلا ساخته شده. یکی این است که اگر باز اینها آرشیو دارن در این بایگانی هاشون، مواد منفجره رو که گاهی دستسازه جای مختلفی ساخته میشه که از اون کداژ رو نداره، اینها بایگانی میکنن و ردش دیگر میدن. بنابراین این روزها من چند روز پیشم که مصاحبه داشتم در مورد همین برنامه های چیز با یک تلویزیون تو لندن، این همون زمان هنوز مشخص نبود، من گفتم تا زمانی که مشخص نشه نوع ماده این گاز یا این ماده سمی چی بوده، هیچ کس نمیتونه بگه که این چه کشوری مقصر بوده یا چه کشوری دست بوده. البته از اینه که یک کشور درش دست داشته، خب تا حد زیادی از سیستم عملیات و اهمیت موضوع و نوع گاز میشه فهمید که پشتش یک قدرتی هست، حالا یه قدرت ناشناس هرچی که هست. اما در این روزگار، در چنین موقعیتی که روسیه انتخاباتش یک شنبه است، شما میدونید هرچند که آقای پوتین پیشاپیش برنده این انتخاباته و خیلی هم زرنگی کرد در این 2-3 روز گذشته، جو رو به سود خودش برگردون، همین مسئله که پیش اومد. البته مدعی شدن که اینها میخوان انتقام بگیرن از پوتین در مورد مداخلاتی که در انتخابات آلمان و فرانسه و امریکا کرده، ولی ایشون خوب بهره برداری کرد، برگردون به سود خودش و همون ترفندی رو که در 2 دوره گذشته انتخابات یک دشمنی رو درست کرده و آی غرب میخواد ما رو بخوره و بزن و بگیره و همین کاری که جمهوری اسلامی هم داره میکنه و اون حس ناسیونالیستی مردم رو
برانگیخته بکنه این کار کرد. اما من به چند تحلیل کسانی که خیلی وارد بودن به انتخابات روسیه و این مسائل امروز گوش میکردم در رادیو، این بود که گفتن این اصلا این مسئله خیلی تأثیر مهمی در جریان انتخابات روسیه نخواهد گذاشت، یعنی کار از کار گذشته و این خیلی تأثیر نداره که مردم بیان شرکت کنن یا به خاطر این، خیلی کم، یعنی اصلا درصد هم نیست. اما چرا روسیه در چنین زمانی یک جاسوسی که میدونید داستان این از سال 2010 مبادلاتی که بین جاسوسان امریکایی و انگلیس و روس انجام شد طبق یک موافقتنامه‌ای که این سه کشور با هم داشتن، اینو زندان بود در روسیه، عفو بهش داد آقای پوتین و پسش دادن به انگلیس، چون این جاسوس دو جانبه بود. ولی این جاسوس سوخته بود دیگه، کسی این فقط میتونست مثلا به نظر من اونجا انگلیس ها ازش استفاده کنن برای تحلیل اخبار روسیه. خب پس از مدتی هم کسی که دور از واقعیت ها باشه یه مقدار تحلیل هاش ضعیف خواهد شد، یه چیز طبیعی در بستگی به دسترسی داره. این است که ایشون سوخته بود و کشتن این به این وضع تنها حدسی که من میتونستم بزنم و گفتم این است که به گمان من مسئله انتقام‌جویی اصلا مطرح نیست، برای اینکه در سازمان‌های اطلاعاتی این مسئله خیلی کوچیکه بیان انتقام‌جویی بکنن، یا این آقا دیگه کاربرد اطلاعاتی هم نداشته. حالا یه مسئله هست و این است که روس‌ها گفتم 25 نفر رو تا حالا اینها در اروپا از بین بردن، تمام مخالفین اینها از بین بردن، مرگ مشکوک از بین رفتن در واقع. تنها میتونه این باشه که ببینید مسئله جاسوسی و این اختلافات اطلاعاتی بین انگلیس، بریتانیا و روسیه مال حالا نیست، خیلی ساله این اختلاف کهنه است. اولا انگلیس ها و روس ها، مخصوصا انگلیس ها، خیلی بهتر از امریکایی ها اطلاعاتی که داریم، سابقه تاریخی نشون داده که خیلی بهتر از امریکایی ها در روسیه یا شوروی نفوذ داشتن، خیلی بهتر از اونا، یعنی موفق تر بودن. حتی اگر اون فیلم جیمز باند هم شما نگاه کنید بیشتر نشون میده که، حالا بگذاریم فیلمه، ولی خب بیشتر نشون میده که حریف اینها اون زمان همین کمونیستا بودن دیگه، روسا بودن. این بود که این اختلاف زیاد، گاهی نیروهای هواپیماهای نظامی شناسایی روسیه تا سواحل نزدیکی سواحل اسکاتلند اومدن، این خیلی مهمه، و حتی زیردریایی های روس هم در سواحل انگلیس و چند وقت پیش پارسال بود در دریای مانش اومده بودن که فرانسوی ها فهمیدن بین انگلیس و فرانسه و در دریای شمال. این نشون دهنده اینه که همیشه روس ها میان سر میزنن اینجا و این مقدار باعث نگرانی و عصبانیت مخصوصا انگلیس ها شده، چون هدف بیشتر انگلیس ها هستن. این اختلافات بوده، اما تنها میتونه این باشه که خواستن با کشتن این ترس و وحشتی در دل دیگر جاسوسا بندازن. این آقا دوبله شده بود، به اینکه پولم گرفته بود، تنها هم نبود، اینا سه نفر بودن، در عوض حدود 7 10 تا هم یه خانومی هم بود، جوون بود، خیلی خوشگل بود، این خانوم مثل مانکنو در امریکا، اون رو پس دادن. اینا با هم موازی که جاسوس روس بود در اونجا، نامش خاطرم نیست، مال سال 2010 هم اینا. این گمان من بر این است که روس ها احساس کردن، البته می تغییراتی پس از سقوط کمونیسم و اون دیوار کمونیسم که فرو ریخت در سازمان های اطلاعاتی روسی هم داده شده، ولی خب ساختار همون ساختاره دیگه در واقع، بسیارشون هم مثل خود آقای پوتین سر دسته جاسوس ها در آلمان بوده، شون آلمانی هم خوب بلده و اصلا کارش این بوده، اینا هستن دیگه، حالا ایشون رئیس اون کشور شده. اما به گمان من احساس میکنم که نفوذ انگلیس ها
یا غربی ها کلن در شوروی در روسیه زیاد شده. احتمالاً اینها موفق شدن از مشکلاتی که در روسیه هست از نظر اقتصادی و اختلافاتی که به هر حال بین برخی انتلکتوال ها روشنفکران با پوتین هست استفاده کنند و شاید تونستن مامورای جدیدی رو استخدام کنند به دام بیاندازن و روسیه خواسته با کشتن این به این وضع، یعنی با این روشی که استفاده کرده، به اونها هشدار بده و اونها رو بترسونه. تنها مسئله که میشه پیش بینی کرد اینه. اما همیشه در این مسائل واسه یک نکات دیگه جانبی هم در نظر گرفت. یکی از افسران سابق فرانسه که رئیس مرکز پژوهش‌های اطلاعاتی است که با منم رفیقه، ایشون پژوهشگره، کتابایی نوشته و غیره، ایشون معتقده که میتونه یه نیروی سومی باشه. یعنی در واقع این قبول نداره که روس‌ها اومدن در این شرایط این کار کردن. فرانسوی‌ها خورده در این زمینه احتیاط کردن. من دو سه نفرم که دیدم شنیدم اصال نظرهاشون رو دیدم دنبال دلایل دیگه میگردن. ایشون مثلا میگفتش که لزومی نداشتی که روسیه در موقع انتخاباتش پوتین خودش وارد یه چنین ماجرایی بکنه و یه شخصی که سوخته بوده رو بکشه و اون به این ترتیب، اونم با سمی که ساخت شوروی بوده، ساخت روسیه بوده. خب معمولا وقتی که میخوان یه همچین کاری رو بکنن میرن از سمی استفاده میکنن. خود انگلیسی یه سمی دارن که زیاد من اینو پیدا کرده بودم توی چیزا، انگلیس ها خودشون، بله، این سمی که گازی که برادر کیم جون رو کشتن به نام وی ایکس، گاز عصبیه که نامش از فامیل فوسفورو نوتیو آب، از اون فامیله، در سال 1952 در لابراتوارهای بریتانیا ساخته شده و یکی از انواع مرگبار گاز سارین هست که در روغن به خوبی حل می شود. این از نظر سیستم به اصطلاح شیمیش. خب این همچین گازی رو خود اینا دارن. خب اگر روس ها میخواستن اینو بکشن از این گاز استفاده میکنن. همین گازیه که آثارش در الان سوریه دیده شده بارها. گاز سارین یا سارن بهش میگن اینا. سارین یا سارن، این گاز در اونجا در سوریه هم دیده شده. به جز گاز کلور، گاز سارین هم دیده شده. بنابراین میتونستن از گازی استفاده کنن که در اون کشور وجود داشتی که گردن اینا نیفته. و برای همینه که خب از طریق دیگه هم این گاز هم استفاده ممکنه بکنن، برگردن یا خود این ویزا ساختن اینا که فرمولش رو داشتن خودش هم ساختن. به هر حال این مسئله خیلی پیچیده است. برخی کارشناسا روی این کار مشکوکن، خیلی نمیپذیرن. اما به هر حال غرب میخواد جلوی آقای پوتین بیسته و این هم یه بهانه هست. حالا واقعا روسا این کار کردن یا دشمن سومی خواسته بین روسیه و بریتانیا، روسیه و غرب اختلافی بندازه؟ حتی برخی فرانسوی‌ها گفتن که، منظورم کارشناس هست نه آدم های معمولی، گفتن که این کار امریکا میتونه باشه که بین انگلیس و روسیه اختلاف بندازه و اینو یک سمت خود از این حرف. به هر حال این مسئله هست که در یک چنین کشور، حالا خوشبختانه در یک اینجاها باز به هر حال مردم هوشیارن، اطلاعات دارن، اهل مطالعه. من گفتم حالا اهل مطالعه، امروز یک چیزی رو تو رادیو میشنیدم خیلی جالب بود، اینم بگم دیگه کم کم صحبتامون اگه پرسشی هست در خدمت خواهم بود. این است که امروز داشت میگم مصرف در واقع فروش کتاب و چیزایی در رده کتاب مثل سی دی در زمینه فرهنگی در فرانسه سال گذشته بیش از 350 میلیون کتاب و جزوه‌ای چیز بوده، فرهنگی بوده. جمعیت فرانسه بوده 68 میلیونه، یعنی تقریبا 5 برابر جمعیت فرانسه در اینجا کتاب و این مسائل فرهنگی رو فروش رفته. خیلی خوبه.
و می گفت بازار این کار 4 میلیارد یوروه. هر فرانسوی به طور متوسط در سال 11 تا کتاب میخره میکنه به طور متوسط، چون گاهی ممکنه که 20 تا، یکی 5 تا مثلا میخره. خیلی مصرف در واقع مطالعه سرانه این مردم بالاست، ولی با این حال باز مشکلاتی هم تو این جهان پیدا میشه. حالا 4 میلیارد یورو، یه چیز نزدیک 5 میلیارد دلار اینجا کتاب و این چیزا فروش میره، بازارش هست. در ایران 8 میلیارد دلار فقط سیگار از خارج به طور قاچاق وارد میکنن. شما نگاه کنید، بعد یک چنین کشوری، کشور خودمونه، ولی وقتی مسائل رو در نظر میگیریم اون موقع است که یه مقایسه کوچیکی در این زمینه ها انجام بدیم، اون وقت میفهمیم چرا ما عقب هستیم و چرا ما، مردم ما، متاسفانه خیلی زود تحت تاثیر بسیار چیزها قرار میگیرن. و میبینید این بازاری که راه انداختن و عنوان رسانه و غیره و این چیزایی که ارزم به حضور شما، وقت شما رو زیاد گرفتیم. فقط پرسش آخرم که در این پایان سال دلم میخواد، امروز الان اعلام کردن که ترکیه در یه حمله ای که به افرین کرده بیمارستانی رو اونجا نابود کرده، بعدم اعلام کرده که ما افرین رو پس نمیدیم به سوریه اسد، و بحث هم بستر اینه که شاید اصلا نیرو ببره وارد عراق بکنه و بخشایی از کردستان عراق رو هم به زمینه خاک خودش بکنه. در این زمینه اگر موضوعی دارید برای ما بگید خوشحال میشیم. بفرمایید. اصولا من تا کنون فکر میکردم که ترک ها، خب میدونید ترکیه هم مشکلات اقتصادی داره و هزینه های سیاسی که در جامعه جهانی باید بپردازه بابت این زیاده. فعلا امریکا یا مخصوصا چشمشون رو بستن، و امروز هم که دیدید که وزیر خارجه روسیه، ایران و ترکیه نشستن و گفتن که ما به یک پارچگی و تمامیت ارضی سوریه احترام میذاریم و باید بذاریم. خب این مغایر این حرفی است که ترکیه زده. وقتی میگه که ما به تمامیت ارضی سوریه، یک پارچگی سوریه احترام میذاریم، بعد بگه من میخوام نیرو اونجا نگه دارم یا ببرم عراق هم بگیرم. یه مقدار به نظر من این مسئله باید بگذره تا متوجه شیم. اما ترک ها من گمانم بر اینه که میخوان آبرومندانه اونجا رو ترک کنن، ولی مطمئن ترک کنن. هزینه دادن، به هر حال تعداد زیادی کشته اونجا شدن از کردها و غیره، خود ترکان تلفاتی دادن. اینا میخوان آبرومندانه هم هزینه اقتصادی هم هزینه سیاسی رو کم کنن، برگردن. منتها نمیخوان که پس از بازگشت اینا دوباره کردها اونجا، اون به عنوانی که به اینا تروریست میگن، اونها اونجا قدرت بگیرن. چون نیروهای اسد ضعیفن و هنوز جنگ در سوریه، در غوطه هنوز در جریان هست و برخی مناطق دیگر، حتی داعش در بخش شرقی تعدادی موندن، این هست که اگر ترکیه زود اونجا رو تخلیه کنه، جایگزینش نیروهای دیگر خواهند شد که مخصوصا همون کردها، و این دوباره بخواد برگرده اونجا. و بیشترش به نظر من دلیلش همینه. و حالا که فرصتی شد یاد یه چیزی افتادم می‌خواستم بگم. خب نوروز، من برای شما، چون از شما چند سال مسنتر هستم، نمیگم بزرگترم، هیچ وقت من از کسی بزرگتر نیستم، از شما پیرتر هستم، برای شما یه عیدی میفرستم. حالا ممکنه مبلغش چیزه ناچیز باشه، ولی از دیگر دوستان، از هممیهنان میخوام که از این فرصت استفاده کنن، ولی هر چقدرم که شده یه عیدی برای میهن تیوی بفرستن، که فرصتی دیگه به هر حال، حالا به عنوان کمک عیدی که هرچی هست، اسمش بهتر از کمکه. از همه همیهنا، از کسانی که این برنامه ها رو نگاه میکنن، علاقه دارن، تماس میگیرن، خیلی هاشون به هر حال با چه میدونم همین راههایی که امکانش هست، پیپال و غیره، خیلی ساده هم میشه این کارو کرد. برن روی سایت همین میهن تیوی و اونجا نوشته شده، از اون استفاده کنن. من برای شما عیدیتون رو میفرستم و
خواهش متشکرم. بزرگترین عیدی ما همین حضور شما نازنینان است، این وقتی که در اختیار ما میذاری و بتونیم از تجربه و دانشت استفاده کنیم، بزرگترین هدیه است به همه مردم میهن. به هر حال سپاسگزارم از همه مهرت برای شما، خانواده محترم و گرانقدر، برادران و خانواده. آرزوی بهترین دارم در این آستانه سال نو. متشکرم آقا، تا هفته آینده و سال آینده و گفتگوی آینده. ممنون، متشکرم. به هر حال شنیدیم فرمایشات آقای دادرس رو، امیدوارم این صحبت ها به ما کمک کنه روشن بشویم و از هیجان دوری کنیم. بازم دعوت میکنم به سخنان آقای دکتر ودیعی یک بار دیگه گوش بدید و به هر حال این کتاب ها رو هم فراموش نکنید اگر تمایل دارید. به هر حال بازم ازت ممنونم. برای شما نازنینان نیز در این آستانه سال نو آرزوی بهترین دارم. در معرفی سایت میهن کوشا باشید، لینک ها رو فراموش نکنید. اپلیکیشن از همه مهمتر است، اپ رو در اپستور دانلود کنید. ممنون و متشکرم. مرسی.